کدام گزینه در رابطه با آب یا مایع صحیح است؟ اتم هیدروژن یک پروتون دارد. خب گزینه یک، مولکول‌های آن از سه نوع اتم ایجاد شده. بچه‌ها اتم هیدروژن و اکسیژن آیا سه نوعن؟ خیر. اگه داره از انواع میپرسه، ما دو نوع اتم داریم در مولکول آب، هیدروژن و اکسیژن. اما اگه از تعداد میپرسید، حق باهاش بود، سه درست بود، چون دو تا هیدروژن داره و یه دونه اکسیژن. پس این که میگه سه نوع، این کلمه نوع کارو غلط کرده، کارو خراب کرده. سه تا اگر میگفت، تعداد رو اگه اشاره میکرد اوکی بود، اما اینکه میگه سه نوع، خیر، سه نوع نیست، دو نوع. گزینه دو، در اثر گرم شدن به یک اندازه افزایش حجم بیشتری از آلومینیوم داره. این چی میگه؟ بچه ها قبول دارین که چگالی آلومینیوم از چگالی آب بیشتره یا نه؟ بله یا نه؟ خیلی خوب. اگه اینجا رو قبول داری، اینکه چگالی آلومینیوم بیشتر از چگالی آب هست، اگه دنسیتی آلومینیوم بیشتر از دنسیتی H2O، این یعنی M بر V آلومینیوم بزرگتر از M بر V H2O هست. وقتی میگه به یک اندازه، یعنی مس جرم ها رو داره چی میگیره؟ برابر. اما برابر، اما رو بزن بره. میگه افزایش حجمی که آب داره بیشتر از آلومینیومه، یعنی داره میگه حجم آب بزرگتر از حجم آلومینیوم. حرفش درسته مگه نه؟ چون وقتی یک کسری بزرگتر از کسر دیگره، یعنی چی؟ یعنی اون کسر کوچیکه مخرجش بزرگتر بوده که حاصل کسرش کوچیکتر شده. باشه؟ تو ریاضی هر وقت مخرج کسر بزرگ باشه، حاصل کسر کوچیک میشه. اینکه این کسر یعنی چگالی آب کمتر از چگالی آلومینیومه و تو جرم‌های مساوی، به این مفهومه که حجم آب بیشتر از حجم آلومینیوم بوده. این هم داره همینو میگه، میگه آقا در اثر گرم شدن یه اندازه از در واقع آب با آلومینیوم، افزایش حجم آب بیشتر از آلومینیومه. ما کاملا این گزینه رو به درستی میشناسیم. گزینه 3 رو هم به ما چک کنیم واقعا چرا غلطه. میگه یه مولکول شامل 9 پروتونه. بچه ها آب H2O که هیدروژن، خود صورت تستاره به همون میگه، میگه هیدروژن یه دونه پروتون داره. چون در مولکول آب دو اتم هیدروژن وجود داره، پس دو پروتون وجود داره تا اینجا. و اتم اکسیژن میدونی که 8 پروتون داره، پس 2 به اضافه 8، 10 پروتون در یک مولکول آب وجود داره. اما این گزینه داره به عدد 9 اشاره میکنه، پس گزینه درستی نخواهد بود. گزینه 4 میگه آب شکل مشخص و حجم معین داره. از کی تا حالا ما از وقتی که در واقع حالت های ماده رو شناختیم، این ویژگی مختص کی بوده؟ جامدات بوده. اینکه شکل و حجم معین باشه مال مایع نیست. اصلا یه مثال خیلی خیلی بارزش، شما وقتی آب رو داخل هر ظرفی میریزی، شکل اون ظرف رو به خودش میگیره و این نشان از این هست که آب حجم و شکل معین و مشخصی نداره. پس این فعل دارد این گزینه رو غلط میکنه و گزینه درستمون گزینه 2 هست.